لیدینگ ما برشک سی بی سی و پریفرال سنیر دیدیم دیگه معلوم میشه که آیا سوی پلاتلت نرمال است یا نه پلاتلت نمبر تعدادش خب دو حالت داره یا تعدادش کم است یا تعدادش نرمال است در پریفرال سنیر ما چیز دیدم میتونیم اینا اگر کم باشه خب دلیل میتونه خونریزی باشه اگر نرمال باشه سر دیگه چیزا فکر میکنیم یک تست دیگه است به نام بلیدینگ تایم ارزیابی وظیفه پلاتلت هاست ارزیابی وظیفوی صفحه ها به دماریه یا پلاتلت ها ایچی میگه؟ سکنم فرض کنیم که یک کس را دستش را پارا میکنند یک رنگش را میبینند در چند دقیقه خون لخت یا خونش را میگیرند در لابراتوار میندازند سر انتیکواغلانت میندازند که چی کار نکنند انتیکواغلانت که بدازند فکتورهای علاقوی کار نکنند اگر تمام پلاتلت کار بکنند در چند دقیقه خون ریزی چی میشه؟ استات میشه اینا رو فرض کنیم یک نفر پلاتلتش نرمال است و بلیدینگ تایمش چی آمده؟ بلند آمده که چی مرانه ده؟ سیس که تعدادش نرمال است ولی وظیفهش ها خراب است چرا وظیفه پلاتلت ها خراب است؟ چند حالت داره یا مثال یک نفر که اسپرین میگیره یک نفری که کلوپیدوگرل میگیره تعداد اسپرین یکی از عوارض جانبیش خونریزی است کلوپیدوگرل یکی از عوارض جانبیش خونریزی اگر اسپرین و کلوپیدوگرل خونریزی بهتر شما وقتی که پلاتلت نمبرش حساب میکنه نرمال است فکر میکنه خیلی پلاتلت مشکل نداره در حالی که اسپرین و کلوپیدوگرل خود تعدادش کم نمیکنه دور من نگاهشون میکنه وظیفهشون خراب میکنه در نتیجه اسپرین کلوپیدوگرل فانکشنال چی میده جنجال برشون میده فانکشنال دیسوردر برشون میده دیگه یک آخذه بود به نام جی پی تو بی و تری ای او آخذه که یا رو به هم دیگه وصل میکرد جی پی تو بی و تری ای امکان داره این مشکل داشته باشه امکان داره که وان ویلیبرند فاکتور وی دبلیو اف نداشته باشه او فاکتوره که کلاجن نداشه و پلاتلت ها چی میکرد؟ میچسبه اینا همه تا کلاجین و پلاتلت نچسبه و پلاتلت فعال نشه سطح پلاتلت ها برای چسبیدن کواغولیشن فاکتور ها معیار نمیشه یعنی در سطح پلاتلت ها یک تعداد ساختمان های باز ایجاد میشه فاسکولیپید ها یا هر چیزی که هست که او سبب میشه بعد از اینکه اکتیویت شد کواغولیشن فاکتور ها به سطح پلاتلت بچسبه و بالاخره فیبرین میو ساخته شد این یک مثلا دیگه چی میکنه؟ یک معاینه دیگه است به نام کلاتینگ تایم این به صورت عمومی همی کل فاکتورهای علاقوی را وظیفهش میگه همه که میگه کلش جور است یا نیست به صورت نمیگه باز که کدام فاکتور به صورت عمومی ارزیابی وظیفه فاکتورهای تحصولی اینا دو حالت دارد اگر بگویه که کلاتینگ تایم پایان است مانا میتر کوگولیشن فاکتورها هیچ مشکل نداره خوب است نه وظیفه نه تعداد هیچ مشکل نداره ولی اگر بگویه که زیاد است باز پیشون سوال میشه خب فاکتورهای اینترنزیکش خراب است یا اکسترنزیکش خراب است و اگر میخواییم اینا ارزیابی بکنیم که فاکتورهای اینترنزیک مشکل داره پی خب پی تی و ای پی پی تی اینترنزیک و ایم اکسترنزیک یعنی فاکتورهای که ویتامین دپندنت ویتامین تا دپندنت هست یا فاکتورهای دیگه این فاکتورهایی که ارزیابی میتونیم کتش پی تی را یا ویتامین
کار دیپندنت فاکتور هستند. یعنی مشخص دو پنج هفت، دو پنج هفت، هفتش زیاد چی میکنیم؟ تو برجسته میدیم، ایلی یادتان میباشن. ایلیگیش چی هست؟ فاکتور دوازده، مثل رو آخری، فاکتور دوازده، فاکتور یازده و فاکتور در عمومی هست، نمیشه فاکتور هشت و نو. دوازده، یازده، هشت، نو و این فاکتور دو پنج هفت. خب اینی تستایی که در وقتی که یک کس خونریزی پیش موجود باشه ما چی میکنه؟ یار تستا را ارزیابی میکنیم. ایناله یک مریضی را میخوانیم به نام هیموفیلیا. هیموفیلیا متوجه باشید یار میگن ایکس لینکد دیساردر. این یک مریضی است که فقط مردا را میگیره. چرا؟ کروموزومی که انتقال میده کروموزوم چی هست؟ ایکس هست. اینا به خانوما ایکس ایکس؟ مردا ایکس وای. ایکس خو میتونه برگوش بیاره؟ چرا به نظر شما؟ این فقط باز این ایکس میتونه به یوم به ایکس میتونه به یوم به چطور؟ بخاطر که در خانم میتونه یه جن سالم آره بخاطر ای از جمله امراض اوتوزومل ریسیسیو هست. اوتوزومل ریسیسیو یعنی دو تا دیانه همزمان باید باشه. اوتوزومل ریسیسیو یعنی ای مشکل داره، ایش هم همزمان مشکل داشته باشه تا ای که یک جن ناقص پیدا شده و وظیفه مختل شده. در خانم همزمان احتمال بسیار احتمال کم است که هر دو جین دفکتد باشه، یعنی هم از پدر هم از مادر، ولی چون یک جین به خاطر اون وظیفه امی بر ساخت فاکتور 8 و 9 فقط این جین ایکس است که معلومات داره. اینا جین ایکس تنها از مادر میاد و از مادر که میاد اگر به بچه انتقال بکنه 100 درصد و مصاب این فیلیا میشه، ولی اگر به دختر انتقال بکنه چون یک ایکسش از بسیار احتمال داره که باید نرمال باشه، ولی اگه ازدواجه در اون فامیلی باشه زیاد احتمال داره که بازمی جینای ناقص در کل لگنی ها چند ساده چند ساده بلاخره در دوش برابر شد. خب ایکس لینکد دیساردر است، یعنی زیادتر در فیم در میل می باشه. خب هیموفیلیا وقتی که جین دیفکتد باشه محصولش کم میشه، محصول تولیدی اینمی جین، اینمی جین هرچیک هست یا فاکتور 8 و 9 هست، فاکتور 8 و فاکتور 9 هست، 8 و 9. اینا اگر این جین کار نکنه فاکتور 8 و 9 درست ساخته نمیشه. فاکتور 8 ساخته نمیشه یا 9 ساخته نمیشه. اگه 8 ساخته نشه نامش میشه هیموفیلیا تایپ A. هیموفیلیا تایپ A. و اگه فاکتور 9 ساخته نشه میشه هیموفیلیا تایپ B. خب چی مشکل هست بابده ایم؟ مشکلی هست که وقت ضرورت میشه که یک جای کلاد ساخته شود، لخته ساخته شد، 24 ساعت بدن ما این مشکله، این ضرورت هم میداشته باشه. فاکتور 12 فعال میشه، فاکتور 12 میره فاکتور 11 رو فعال میکنه، فاکتور 11 میایه که فاکتور 9 رو فعال کنه، که 9 یک جای رفته 8 رو فعال کنه. فرض کنیم فاکتور 9 رو فعال میسازه، حالا میخواه که فاکتور 8 یک جای رفته برن فاکتور کامنی که بین کلش هست درش کنن فعال بسازن تا نقطه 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 بالاخره فایبرین ساخته شد و کلون ساخته شد. اینا به ای فاکتور 8 نیست، زنجیر اما یک قسمتش سفلیده، کل چیز میاد به اینی وسط قسمت زنجیر نیست، اینجا مربوط هشتون میشد.
اینی اهمیت کار چی است؟ کار گروپی. دیگه بریم بدون ما کار کنیم؟ نمیتونم کار کنم. در نتیجه لخته ساخته نمیشه و شخص مساعده و خونریزی میشه. مساعده به چی؟ مساعده به خونریزی. این قضیه در فکتور 6 هست، در هیموفیلیا تایپ بی هست، 12 در 8 مشکل نداره، 9 پای خود از وسط میکشه. 8 داره، 9 فعال نمیشه. این فکتور دیگه، این فتوه دیگه سیسیانه، همین که همیشه خونریزی 24 ساعت نداره، به دلیلش این هست که یک فتوه دیگه هم داره برای فعال شدن برای ساختن لخته، که فعال شدن فکتور چی هست؟ 7 هست. اما حتمی هر دو پتوه ضروری است دیگه، همیشه فکتور هفت نمیتونم کارا بکنم. اینا نه یا خونریزی نداشته باشند و اکثرا خونریزی یا خونریزی های داخلی، خونریزی های عمیق است، خونریزی های جدی است. اگر نفر پلیتلت نداشته باشد، جلد، غشای مخاطی، بینی، میری اینا، اگر کوگولیشن هم فاکتورا نداشته باشه، باز خونریزی داخل مفصل، خونریزی در جریان جراحی، خونریزی داخل دماغی، خونریزی در داخل معده، خونریزی شدیدی که جنجال برشون پر میکنه. خب زیاد وصفی، زیاد وصفی خونریزی که میتونه زیاد در کیزا که دوارش صحبت میشه، انترا ارتیکولار بلیدینگ است، خصوصا در مفصل زانو یک ضربه خورده آله پندیده و درد کرده رو اسم میگه. من این سابقه هموفیلیا رو داره، باید بفهمی که خونریزی، خونریزی داخل چی است؟ خونریزی داخل مفصل است. اکثرا جایی که زیادتر به تراوما و اصلاح مسائل میباشن، اونجا زیاد خونریزی وجود میاد. این آله خونریزی داخل مفصلی، داخل مفصل خونریزی میکنه، یک دفعه شروع میشه خونریزی، خونریزی داخل مفصل پر شده، پر شده میره، مفصل درد شدیدش پیدا میشه، میپنده و حرکات خود انجام داده نمیتونه. دیگه هر جای میتونه خونریزی شه. مثلا میتونه که در داخل یک عضله، اینی یک عضله است، عضله در داخلش یک خونریزی وجود داره، اینترا ارتیکولار، اینجا خونریزی باز اطرافش هم تو چی شود؟ اصلا زیاد تیت شده نتونه، در یک ساحه محدود ببانه، عضله پوش یا داره، هیماتوم بتر به هر جای میکارم میتونم بتر، این خراب مسکولر هیماتوم رو بتر، هیماتوم یک کتله تشکیل شد. یک هم دفعه بازی میشه، بازی تو میشه که امی جایی که خونریزی تشکل کرده، بازی چند تا کلسیم هم بسرش تراکم بکنم، کلسیم و ایره خیال تومور هم میتونم بازی رو بگم، این سودو تومور است. یعنی یک کسی سابقه هموفیلیا را داشته باشد و در یکی از عضلاتش یک کتله سفید دیده شود، او از تومور، جمع سودو ورسس سودو تومور، این باید تشخیصی چی شود؟ تشخیص تفریقی شود. هر جای خونریزی میشه، یک دفعه در داخل بطن خونریزی میشه، ریترو پریتونیال، یک دفعه در داخل دماغ خونریزی میشه، هر قسمت مساعد به این میباشه که در صورت تراوما یا صدمه بسیار جدی در داخل او ساحه خونریزی به وجود بیاره و عواقبی که ناشی از او است. اینا به مشکل نیست اینجا هیمارتروز میگن داخل مفصل خونریزی وجود داره. هیمارتروز مشکل در کلاتینگ فاکتور است. کلاتینگ فاکتور مشکل لخته ساخته نمیشه، خب لخته ساخته نشه کل پاتولوژیش بلیدینگ خونریزی، در هر جای خونریزی. چند سن باز تشخیص میشه؟ تشخیصش باید توسط تیمی کارهایی که براتون گفتیم انجام شون بده. یعنی آله ببینیم چه قسمی یارم تشخیص بکنیم. جم؟ باست ما چی داریم خواهد؟ هموفیلیای
فاکتور 12 نباشه یک نوع هموفیلیاس، 11 نباشه یک نوع هموفیلیاس، خلاصه یک و دو هر فاکتور که نباشه هموفیلیاس، همین 8 و 9 که شما میخوانیم یا ایکس لینک دیسوردر هست. این معاینات لابراتواری چطور تشخیص شد؟ یک نفر قضیش معلوم است، یک کسی که هموفیلیا داشته باشه، یک دفعه خونریزی شروع شود، میدانه یک ساعت، دو ساعت، یک روز، دو روز اونت ادامه پیدا کنه. صحیح؟ خونریزی مسئله جدی بهش میشه. خب، معاینات لابراتواری چیکار میکنه؟ اینا میم شما برای من گفتن برید سوی پلاتلت دیگه چی میباشن؟ چرا؟ نرمال پلاتلت رو مشکل ندارد. مشکل چی هست؟ یا فاکتور 8 هست یا فاکتور 9 فاکتور یا مشکل مقدار فاکتور مقدار فاکتور 8 و مقدار فاکتور چی؟ 9 بطار شکل هست. یعنی وقتی در خونشان چک بکنن فاکتور 8 و 9 و همیشه این معاینه اول نمی باشد. نور کجا شد؟ فاکتور 9 سویشان کم است. دیگر فاکتور 8 و 9 را کدام معاینه چی میکرد؟ مشخص می ساخت برای ما وظیفه شد؟ یعنی سوی APTT باز به این مریضا بدن می باشد. پلاتلت چون پلاتلت نارمال است بلیدنگ تایم هم نارمال است، مشکل نداره. چون پلاتلت تایم نارمال است بلیدنگ تایم هم نارمال است. یعنی اگر یک نفر بسیار مشخص وصفی کیزش چیست؟ یک نفر میگه داخل مفصل خونریزی داره یا خونریزی شه چه استاپ نمیشه در جریان پروسیجر جراحی و بر شما میگن که بلیدنگ تایم ازی نارمال است، مانومتر پلاتلتاش مشکل نداره و در معاینات خونش APTTش بلند است، مانومتر یا 8 کم است یا 9 کم است یا 11 و 12. باز شما پرسان کنند چی کار باید بکنیم؟ بگیم مشخص سوی فاکتورها رو باید چک کنیم. چون احتمال هموفیلیا دیگه ها میره این شد مسئلش. آب تداوی چه قسم بکنیم؟ تداوی اگر تا این دو قضیه تشخیص شد فاکتور 8 و 9 را اگر نتانیم داده است یک چی کار میتونیم بشون کنیم؟ تداوی قطعی است که فاکتور 8 فاکتور تعویض یعنی ریپلیسمنت فاکتور ریپلیسمنت. اگر 8 نداره 8، اگر 9 نداره 9 هشت. اگر 8 ضرورت باشه این فاکتور 8 باید دو وقت در مریض داده شود، چون 8 تا 12 سال هلف لایف داره. و اگر 9 داشته باشه او دی بگیره ضرب تحت الجلدی میشه، یا این سبکوتنیوس یا این سبکوتنیوس، یه 24 ساعت هلف لایف داشته باشه این فاکتور. اما مزارعش بالاست. این حال بعضاً امی هموفیلیا فرض مثال امو کروموزوم وظیفه‌شی بود که در یک روز 100 دانه فاکتور 8 تولید بکنن. یک کسی که مصاب به هموفیلیا میشه اکثراً از یک دانه کم میشه، یعنی هیچ تولید نمی کنن، 1% میشه. سعی کنیم اگر امی مقدار تولید فاکتور سکنون چقدر میکانیزمای شتابی در بدن وزیار از مقدار تولید فاکتور، مقدار تولید فاکتور اگر تمال چکار کنم مقدار تولید فاکتور اگر کمتر از 1% باشه ایمانومیتر مثلا خیلی شدید است، زیبی است، 100% باید فاکتور ریپلیس شد. سکنون نتا اگر 1-5% اون داشته باشه باز هم این مثلا متوسط است، یعنی مدرت است، حتی ضرورت به این نمی باشد که فاکتور به زیر پلیس شود، چون اون 5% کار کرده میتوند. یعنی گرفته؟ یعنی اکثرا زیاد شدید به زیاد خونریزی نمیتوند. در حالات متوسط ما میتونیم از یک چیزی به نام دسموپرسین، یک دواست به نام دسموپرسین، اگر دسموپرسین را به یک مریض بدهیم بدنش در بدنش دو چیز زیاد تولید میشه، مقدار از حجرات اندوترم وان ویلی برند فاکتور تولیدش زیاد میکنه
تولیدش وقتی که زیاد شد وان ویلی برند فاکتور که خود فاکتور 8 داشته باشه. یعنی فاکتور 8 که خود این طرف طرف معمولا انتقال میده. یعنی وقتی تو وان ویلی برند فاکتور اضافه کنی مستدیس که فاکتور 8 هم زمان چی کردی؟ اضافه کردی. در واقعات متوسط ما میتونیم هیچ از اوشی ندیم از فاکتور ندیم دسمو پریسیم درش کردیم وان ویلی برند فاکتور زیاد میکنن و بعض وقتا فاکتور 8 و 7 اینجا کس نمیشناسه پیدا نمیشه. همین فاکتور ها علاقه داخل پلازما میموشنه فرش فروزن پلازما در مریض دادن میتونه فرش فروزن پلازما در داخل پلازمایمون شما فاکتور های چی هست؟ علقوی هست. داخل دوران خونی که کرویات سرخ و کرویات سفید و پلاتلت داریم یکی هم پلازما داریم فاکتور های علقوی خود داخل پلازما هست کواگلیشن فاکتور ها. خب این فرش فروزن پلازما عاجل که کار باشن میتونیم به این مریضا به خاطر تداوی شد از یا چکار کنیم استفاده کنیم؟ اول جمعی یک هرمون تبدیل کنه بدن جمعی خاص نداره و دوامدار هم نمیده. مثلا یک مریض هموفیلیا داره شکل متوسطش آل عملیات میخواه شد میخواه یک مقدار سوی فاکتوراش اضافه شد از پیش از عملیات برش بسمو پیسیم ایمیون ای تی پی ایمیون رو مسلطی ریک پر کارایی مریضی سوره میخوادش